سلام دوستان، پل طبیعت تهران، دوشنبه اول فروردین 1401. پل طبیعت بزرگترین پل روگذر عابر پیاده در تهرانه. این پل به عنوان یکی از نمادهای پایتخت شناخته شده که پارک طالقانی رو به پارک آب و آتش متصل میکنه و در بزرگراه مدرس تهران ساخته شده. Biz aslen gördüm istemiyorum. این پل با سازه منحصر به فردش جوایز بین‌المللی زیادی رو گرفته، مثل جایزه معماری آقاخان 2016 و به عنوان بزرگترین پل غیر خودرویی خاورمیانه و اولین پل غیر خودرویی ایران شناخته میشه. این مکان در برنامه تور اکثر گردشگرای داخلی و خارجی گنجونده شده، چون بازدید از این پل زیبا و مدرن و استفاده از فضاهای تفریحی دو طرف پل برای هر گردشگری لذت بخشه. همینطور که در تصویر می‌بینین، هم ایرانی‌ها و هم افغان‌ها در اولین روز نوروز برای تفریح به این مکان زیبا اومدن. با توجه به فضا و امکاناتی مثل کافه و رستورانا میتونید ساعت‌ها روی این پل سپری کنین و با گرفتن عکس و سلفی این لحظات رو برای همیشه ثبت کنین.
دوستان این ویدیو پارت اول از پل طبیعت تهران هست و به زودی در پارت دوم نمایش شب این پل رو خواهید دید. متشکرم. چرا اینجوری بودی؟ نکنم
صف وایسا. پارش رو کردی با اون داشته